اینی که شما میفرمایید اینه که شخصی یه جنسی به کسی فروخته، اون هنوز پولش رو نداده، یا اینکه مدیون بوده قرض کرده هنوز نداده، این طبق ارزش اون وقت مدیونه. ازدواج کرده، مهریه برای زن قرار داده، فرض کنید 1,000,000 تومان 20 سال قبل و هنوز نداده، حالا میخواد بده، حالا 1,000,000 فایده نداره بده، باید ببینه 20 سال قبل 1,000,000 ارزشش که بهش میگن فارسی چی میگن؟ میونگین ارزش اون وقت چقدر بوده، اون را مدیونه.